سلام رفقا، به کانال اسکیپ تیوب خوش اومدید. امیدوارم حال دلتون خوب باشه. امروز یه ویدیو خیلی متفاوت تر از بقیه دارم، چون همونطور که گفتم ویدیوهام توی این پلیلیست کاملا متفاوت است با ویدیوهایی که قبلا ساختم و بخش‌هایی از ویدیوهای دوره تعمیر کار خاص هست که هنوز منتظریم که به حد نصاب برسه و عجله‌ای هم نیست. خب امروز میرسیم به یکی از سوالاتی که یکی از دوستان منتقد ما گفتش امکان نداره مدار آنتن با یک کلیک بشه ارزیابی کرد. امروز میخوام یکی از این ایرادات رو با یک کلیک به شما توضیح بدم، یعنی یک تست پوینت میدم که شما تا سالها میتونید ازش استفاده کنید و تا موقعی که مدار آنتن به صورت کلی تغییر کنه. پس با من باشید و یه سری نکات اولیه که برای دوستان تازه کار اینا رو میگم و بعد میریم تست پوینت طلایی رو بهتون توضیح میدم و در آخرم که بقیه مطالب رو بهتون خواهم گفت. خب بریم سراغ پرش آنتن. دوستان پرش آنتن چیه؟ پرش آنتن زمانی است که تمام گوشی‌های دور اطرافتون آنتن دهی و ثابت دارن، قشنگ زنگ میخورن، ولی گوشی که حالا مشتری برای شما آورده ضعف آنتن داره، یعنی پرش آنتن داره، ضعف یا پرش آنتن. به چه صورت؟ یا آنتن شما از چارت سیگنالش پره، بعد میاد روی یک، یا موقعی که باتون تماس گرفته میشه بعضی مواقع در دسترس نیست، بعضی مواقع میتونید صحبت کنید، بعضی مواقع اختلال داره، قطع و وصل میشه و از این مشابه. یا برای چند دقیقه آنتن رو دارید و آنتنتون قطع میشه. اینا میشن جزء ایرادات پرش آنتن. خب بریم سراغ این که اول نکاتش رو بهتون توضیح بدم. اول تصاویر سمت راستمون. 3 تا چیز خیلی مهمه که ابتدای کار روش دقت کنید. یک، کابل کوآکسیاله که حتما ارتباطشو با مولتیمت چک کنید، تست کنید که ارتباط داره، برد بالا به برد پایین. حداقل توی این مدل گوشی‌ها مقر آنتن کاملا چک کنید. اگر مثل این تصویر پایین حالت فنری داره به شاسی وصل میشه و امواج رادیویی به این شکل داره میگیره بردتون و خیلی حساس هستن، اگر با دقت این برد خارج نشه صدمه میبینن و اصلا تشخیص هم نمیشه داد. باید حتما با مولتیمت کامل به شکلی محسوس با دقت تست کنید که ایراد نداشته باشه. یه سلف دارم بعضی مواقع در کنارشون که میتونه اون کنده شده باشه یا خود همینا موقعی در آوردن از داخل لایه های برد کنده بشن و ارتباطش قطع بشه. حتما باید اینا رو با دقت چک کنید. اینم دومین گزینه. سومین گزینه، بعضی از بردهای تلفن حالا سامسونگ که من دیدم 2 تا کابل کوآکسیال داره و روی مقر آنتن ها به این شکل RW یا B میزنه. منظور رد، وایت و بلو هست، یعنی قرمز، سفید، آبی. حتما موقعی که دارید گوش رو میبندید کابل ها رو دقت کنید که به همون نام متصل کرده باشه. اگه جا به جا بزنید گوشی دوباره پرش آنتن پیدا میکنه. پس این از بخش ابتدایی کارتون که مهمترین بخش مقر آنتن هستش. اینا رو چک میکنید. دومین نکته، میتونه نرم افزاری باشه. خیلی مواقع میتونه سافتورتون آسیب دیده باشه یا کرش کرده باشه که با یه ریست درست میشه. بعضی مواقع هم میتونه جایی رفته باشه که فلش خورده گوشی و منطقه جغرافیایی تغییر کرده و میتونه برای مدتی جواب بده، ولی باز میتونه باعث این تغییر جغرافیایی توی فیرمورتون میتونه باعث پرش آنتن بشه. پس حتما به اون گزینه هم دقت کنید. نکته آخر، خب من این ویدیوشو، این سومین ویدیو که دارم در موردش توضیح میدم، این کدی که اینجا نوشتم برای آیفون، برای سامسونگ، شیائومی، هواوی هم خودتون میتونید پیدا کنید. کد اطلاعات شبکه هستش که چون گوشی پرش آنتن داره، بس شما میتونید حالا تو دقایقی هم باند مربوطه رو پیدا کنید، هم به قول گفتنی فرکانس باندتون رو پیدا کنید، های باند، لو باند، میدل، و همچنین RP تون میتونه بهتون کمک کنه که حدودی مشکل از کجاست. باز با همه این موارد اگه به نتیجه نرسید میرسیم به تست پوینتمون. فقط چون میخوام از ZXW این تست پوینت رو نشون بدم برای اینکه کپی رایت نخوره، خیلی سریع میریم اونجا
نشون میدم و برمیگردیم روی این تصویر. این تصویر قرار بود روی این تصویر نشون بدم، ولی کاملا میخوام روی گوشی ببینید به چه صورتی هستش. بس بریم اونجا من تست پوینت رو بهتون توضیح بدم. نکته‌ای که داره این تست پوینت برای پرش آنتن هستش. بریم داخل برنامه ZXW و اینم برد گوشی S10 پلاس هستش. حالا این تنها گوشی آخرین مدل گوشی سامسونگ هست توی ZXW که پایه ها هم نوشته، ولی اگر دقت کنید توی گوشی هم که لاجیک بوردی هستن، یعنی پایه ها رو به همین شکل داره نمایش میده ولی پایه ها نیستن. کمی تجربه به دست بیارید خیلی راحت میتونید این پین تست پوینت رو پیدا کنید. بریم روی نقشه. کافیه که برای این ایراد که مطمئن شدید تمام موارد پایین رو چک کردید و مطمئن شدید که ایرادتون سخت افزاریه، میاد کجا ایراد رو دنبالش میگردید؟ اولین کار باید های باندتون رو پیدا کنید. توی این گوشی U1005 های باندمون هستش و میرید میگردید پایه RFFE، حالا 0 1 2 حالا میتونه داشته باشه. شما کمترین رو پیدا میکنید، یعنی اگه RFFE تون با 0 شروع شد 0 رو روش کلیک میکنید. اگه RFFE 1 بود و حالا عددهای بالاتر بود از 1 شروع میشد 1 رو انتخاب میکنید، بخش دیتا. حالا میایم عقب و میبینید که اینجا داره برای من چند تا گزینه نشون میده. لو باند، 2G، تغذیه‌مون که ETM اینجاست، envelope tracking، CPU و پشت صفحه هم که اینجا هم 3 تا دونه RFS داریم دیگه، سویچ RF داریم. خب نکته اول، گوشی های جدید دیگه سویچ آنتن ندارن. اگه سویچ آنتن داشتن خب خودش توی نقشه همین حالت نشون میده، ولی اگه RFS یا سویچ RF داشته باشن به این شکل نشون میده. خب اگه گوشی هایی که RFS یا سویچ RF دارن به چه شکلی عمل میکنیم؟ خب خیلیاتون میگه خب 3 تا اینجاست، تو این تصویرم 1 2 3 4 5 تا 5 تا 3 تا 8 تا IC، این چه تست پوینتیه؟ خب بریم جلو. گوشی هایی که RFS یا سویچ RF دارن بس به صورت اتوماتیک PA هامون حذف میشن. توی این بخش اگه PF مشکل بخوره گوشی نو سرویس میشه. پس یه نکته دیگه هم گرفتید. خب بس این 3 تا حذف شدن، موند CPU، تغذیه‌مون و 3 تا عدد RFS اینجاست. خب پس شما ایراد توی این 3 تا و این 2 تا میگردید. خب این که اشتباهی بخواید برید سراغ CPU. البته خب میتونید CPU رو هم تست کنید. CPU توی دوره تعمیرکار خاص که شرکت کنید براتون اونجا هم یه تست پوینت هایی میدم. حالا CPU ممکنه چند تا تست پوینت داشته باشه، این تغذیه‌مون چند تا داشته باشه و در کل بهتون میگم به چه صورت میتونید ایراد رو توی این بخشا پیدا کنید. خیلی ساده و تماما با مولتی متر میتونید استفاده کنید. نکته بعدی هم این تست پوینت روی تمام برندها جواب میده. حالا یه گوشی مثل این 8 تاست که 3 تاش حذف شد، موند 5 تاش و توی یه گوشی هم مثل حالا آیفون ها میتونه کمتر از این باشه. نکته بعدی که میخوام بهتون بگم، الان باز بگید توی این 5 تا چجوری تست پوینت کنیم، چیکار کنیم چیکار نکنیم. این تست پوینت برای تمام مدل هاست، ولی نکته که داره خب نگاه کنید شما وقتی از اون کد شبکه استفاده کنید 2 تا از اینا حذف میشه. بس میبینه یکی اینجا نسبت به اون اطلاعاتی که دارید میگه، چون من نمیدونم که اون تو کدوم منطقه زندگی میکنید، ولی خب همون اطلاعات شبکه به شما میگه کدوم بانده یا کدوم به قول گفتنی های باند پی ای تون هست یا باندتون هست و RSSB هم بهتون کمک میکنه که سیگنال دریافتی متوجه بشید کدوم از این 3 تا دخیله و پس میبینید یه دونه از اونا، یه دونه اینجا تغذیه‌مون که envelope tracking هم این توه. نگاه کنید اینا اینجاست، این هم از اینو CPU. پس شما اینجا کار یه دونه این تغذیه است، یه دونه هم RFFE تونه، RFS تونه و یه دونه هم CPU. پس این 2 تا IC رو
چک کنید اگه سالم باشن و اوهمشون درست باشه میاد بخش سی پی یو احتمالاً ایراد دارید. این تست پوینت روی تمام گوشی ها برندها باز دارم تاکید میکنم، آیفون، سامسونگ، هوای، شیائومی. 10 سال آینده هم 18 و 19 و 20 هم بیاد شما میتونید استفاده کنید و خودتون میشید استاد خودتون. نیازی نیست نه توی اینترنت بچرخید نه از کسی بپرسید. امیدوارم ویدیو به دردتون خورده باشه. منتظر نظراتتون هستم. فقط میمونه یک سوال، اونم اینه برای دوستانی که الان قراره بگن نه اینجوری نیست. قبل از اینکه بیاید برام دوباره کامنت بفرستید در مورد سوالاتتون، شما به این سوال جواب بدید. خب تو گوشی‌هایی که RFS دارن یا سویچ RF دارن ممکنه که 2 تا RFFE داشته باشیم. یکی به طور مثلا اینجا RFFE 0، یکی هم RFFE 1. بس این نکته رو که گفتم، حالا اون که کمتره، اگه 1 و 2 بود شما 1 و تیکه دیتاشو میزدید و پرشانتون میرفتید برای پیدا کردنش ایرادش. تست پوینتتون میشه بس این 0. حالا چرا تو گوشی های هایبان، تو این مدل های جدید که RFS داره، چرا 2 تا RFFE داریم؟ فقط قربونتون برام ننویسید یکیش RX یکیش TX. طبق تحقیقاتتون برام بنویسید، خوشحال میشم که جوابای شما رو بخونم. امیدوارم ویدیو به دردتون خورده باشه. تا ویدیوها و تست های فوق‌العاده بعدی، خدا نگهدار.